سلام دوست عزیزم، به یکی دیگه از ویدیو آموزشی من خوش آمدید. توی این ویدیو میخوام بهتون یه سوهان آردی خیلی خوشمزه رو با 2 روش یاد بدم که یکی از شیرینی‌های سنتی استان یزد. اگه دوست داری یادش بگیرید تا انتهای ویدیو همراه من باش. برو بریم. در ابتدا برای شروع کار باید آرد سفید رو داخل تابه علک کنیم. بعد زیر تابه رو روشن کنیم، مرتب هم بزنیم تا وقتی که بوی خامی آرد گرفته بشه، ولی آرد تغییر رنگ نده. فقط در حدی که بوی خامی آرد از بین بره، حدود 10 دقیقه با حرارت ملایم. بعد آرد جوانه گندم بهش علک میکنیم، اضافه میکنیم، هم میزنیم. خیلی کمتر از آرد سفید هم میخوره آرد جوانه گندم، در حدی که بوی خامیش گرفته بشه. و این سوهان چون دارای آرد جوانه گندم هسته، این شیرینی بهش میگن سوهان آردی. که شیرینی خیلی راحته و میتونید خیلی راحت توی خونه تهیه‌اش کنید. حالا یه مقدار که آردا رو با هم تفت دادیم، روغن جامد رو اضافه میکنیم، هم میزنیم تا موادمون مثل یک خمیری در بیاد و بعد پودر هل و دارچین هم بهش اضافه میکنیم. این یه مدلش هسته، یه روش تهیه میشه و یه روش دیگه هم در ادامه ویدیوها بهتون گفتم. اگه ویدیو آموزشی منو دوست دارید، خوشحال میشم کانال منو ساب کنید، همراه من باشید، با لایک و کامنتاتونم به من انرژی بدید تا ویدیو آموزشی بیشتری برای شما دوستان عزیزم ضبط کنم. خب من اینجا هل و دارچینم اضافه کردم، هم میزنم، بعد حرارت رو خاموش میکنم و پودر شکر رو کم کم علک میکنم، اضافه میکنم، میچیشم تا به شیرینی دلخواه برسه. و اینکه ببینید الان کاملا مواد آرد ما با روغن جامد یه حالت خمیری داره. خوب که روغن و آرد با هم ترکیب شد، باید پودر شکر رو بهش اضافه کنید. پودر شکر هم حتما علک کنید و حرارت هم خاموش باشه. خیلی آروم هم بزنید تا پودر شکر با این موادتون کاملا مخلوط بشه. این مواد رو داخل یک قالب میریزیم و خوب پرس میکنیم. موادتون هم باید حتما گرم باشه که توی قالب پرس بشه، چون اگر مواد شما سرد باشه، این شیرینی شما اون حالت سفتی رو با خودش نمیگیره و حالت نرمی پیدا میکنه. پس خوب موادتون رو که مخلوط کردید خوب داخل قالب فشرده‌اش کنید. من یکم چشیدم تا شیرینی رو به دست بیارم و به میزانی که میخوام شیرین باشه پودر شکر رو اضافه کنم. حالا در ادامه آموزش من این مواد رو داخل یک قالب پرس میکنم. بعد با وردنه خطی روی شیرینیمو خط میندازم و با یک کاتر قالب میزنم. مقداری هم پودر پسته نیم کوب شده رو برای تزیینش استفاده میکنید. پس تا انتهای ویدیو همراه من باش و آموزش این شیرینی خوشمزه رو ببین. بعد از اینکه خوب مواد رو پرس کردیم، با یه وردنه قطرگی به این شکل روی شیرینیمون رو خط میندازیم. حالا توی قنادی‌ها اینو قالبش میزنن و با دستگاه پرسش میکنن. ما اینجا دستگاهشو نداریم چون به صورت خونگی داریم تهیه‌اش میکنیم. خیلی آروم اینو با وردنه خطی خط میندازیم. یه مقدار پسته نیم کوب و گوشه شیرینی میریزم، با یه وسیله پرس میکنم. بعد که قالب زدم میذارم داخل یخچال حدود 3 تا 4 ساعت بمونه. بعد از یخچال میاریم بیرون و خیلی آروم از داخل این قالب جداش میکنیم. این بود یک مدل از
سوهان آردی که با این روش تهیه میشه و در ادامه آموزش بریم سوهان آردی شربتی هم امتحان کنیم. خب دوستان عزیزم، برای سوهان آردی شربتی ابتدا باید شربتش رو آماده کنیم. من 1 لیوان آب و با 150 گرم شکر با هم مخلوط میکنم. جوهر لیمو، زعفرون، پودر هلم بهش اضافه میکنیم و 2 قاشق و 20 گرم روغن جامد. اینو میذاریم روی حرارت تا بجوشه و از عسل روونتر باشه. این هم جوهر لیمو بود که به شربت اضافه شد. حالا داخل تابه روغن مایع رو میریزم، بعد آرد سفید و آرد جوانه گندم و دارچین رو با هم مخلوط کردم اضافه میکنم، همش میزنم تا بوی خامی آردها گرفته بشه. البته سعی کنید که آردتون رو زیاد تفت ندین که رنگش تیره بشه. من اینجا یه مقدار آرد رو بیشتر تفت دادم و سوهان من رنگ قهوه‌ای به خودش گرفت. حالا اینو خوب تفتش میدیم تا بوی خامیش گرفته بشه و در ادامه آموزش رو با من همراه باشید. خب من آردو با روغن تفت دادم، به این شکل در اومده و اینکه باید زیر حرارت رو خاموش کنیم، بذاریم آرد کاملا سرد بشه. بعد که آرد کاملا سرد شد، اون شربت سرد شده هم کم کم به آرد اضافه کنید و مخلوط کنید تا یه حالت خمیری شکلی پیدا کنه. اگر ویدیو آموزشی منو دوست دارید، خوشحال میشم کانال منو ساب کنید، با لایک و کامنتاتون به من انرژی بدید. اون زنگوله هم بزنید که اولین کسایی باشید که آموزش های منو میبینید. خب اینو شربت رو زیاد اضافه نکنید که خمیرتون شل بشه. همین که یه خمیری گردی به دست اومد کافیه. این خمیرم داخل سینی باز میکنیم، با وردنه خطی خط میندازیم و با کاتر قالب میزنیم و با پودر پسته تزیین میکنیم و میذاریم داخل یخچال چند ساعت بمونه. بعد از یخچال میاریم بیرون و از قالب جدا میکنیم. پس ما توی این ویدیو با 2 روش تهیه سوهان آردی آشنا شدیم. سوهان آردی هم شیرینی سنتی استان یزد هسته که یه شیرینی راحت و خوشمزه و امیدوارم توی خونه درستش کنید و از خوردنش هم لذت برید. توی کامنت برام بنویسید کدوم روشش رو دوست داشتی، روش اول یا روش دوم.